السلام علیک یا ابا عبدالله. دور از وطن، دور از وطن وای، دور از وطن وای، دور از وطن وای وای وای. ای تشنه صد پاره تن، ای بی کفن وای، ای بی کفن. پدیده بی‌نظیر پیاده روی میان نجف و کربلا یا بعضی از شهرهای دورتر از نجف تا کربلاست، بعضی از بصره، بعضی از مرز، بعضی از شهرهای دیگر پیاده راه میافتند و حرکت میکنند. این حرکت عشق و ایمانه. ما هم از دور نگاه میکنیم به این حرکت و غبطه میخوریم به حال اون کسانی که این توفیق رو پیدا کردند و این حرکت رو انجام دادند. گرچه دوریم به یاد تو سخن میگوییم، بعد منزل نبود در سفر روحانی. حسین غریب مادر، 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 حسین غریب مادر. ببینید چه حرکت عظیمی اتفاق افتاد. وقتی جسم‌ها حتی در کنار هم قرار می‌گیرد اینجور انعکاس پیدا می‌کند. ببینید در دنیا چه اتفاقی خواهد افتاد، چه عزتی برای اسلام درست خواهد شد. وحدت. دور از ای تشنه صد پاره تن، ای بی کفن وای وای. چشمای زینب خونه، اشک علی بارونه، مادر آخرین منزلگاهی که قبل از این که به خور ملاقات بکنن، حضرت فرمود که تمام مشک‌ها رو پر آب کنید. هیچ که فکر نمی کرد که امام حسین این آب رو برای تشنگی دشمنانش میخواد، نه برای تشنگی بچه هاش، نه برای تشنگی اصحابش. وقتی اینا رسیدن به لشکر و هر، اونا از مسیری آمده بودن که خسته شده بودن، آب همراهشون نبود. اولین دستوری که امام حسین داد، فرمود همه لشکریان تشنه رو بهشون آب بدید. بعد فرمود به اسب‌هاشون هم آب بدید. این امام حسین میدونه که چند روز دیگر با بچه هاش چه کار میکنن. این امام حسین میدونه که فرزندانش رو در محاصره آب قرار میدن. این امام حسین میدونه حتی نسبت به علی اصغرش چه کار میکنن. اما خودش آب رو آورد، در دهان این سرباز دشمن قرار داد و سیرابش کرد. امام حسین فتوت و مردانگی را به همه ما آموخت. مادر براش میخونه، حسین غریب مادر، حسین غریب غریب و بی کس و بی لشکرم وای، بی لشکرم وای، بی لشکرم. جا داره که امثال بنده که محرومیم از اینجور حرکت ها عرض بکنیم که یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما. بی لشکرم وای وای. ای قبله اهل حرم، اهل حرم وای، اهل حرم وای، اهل حرم وای. میسوزه چشمام از تب لبهای خشک اصغرت وای وای وای. میمیرم آخر از غم سر جدا از پیکرت وای.